به به، حالتون چطوره؟ من اومدم و اومد اول بهتون بگم که مرسی بابت تمام عشقی که توی ویدیوی قبلی بهم دادین، همه محبتاتون، همه کامنتاتون، همه لایکاتون. خیلی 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 حالم بهتره، همه چیز عالی نیست الان، نمیتونم بگم که وای زندگیم توی پرفکت در این حالت خودش وجود داره، یعنی هست، من عالیم، من خیلی خوبم، نه الان نمیتونم اینو بگم. اما به صورت کلی از هفته پیش که من اومدم درباره مشکلاتم باهاتون صحبت کردم، الان حالم خیلی بهتره. اگه بخوام یه آپدیت کلی بهتون بدم که دقیقاً چه اتفاقی از هفته پیش تا این هفته افتاد، این بودش که با تمام اون گندهای ذهنیم که بوگندو توی ذهنم بودن، الان فقط دارم تلاش میکنم ادامه بدم، یعنی اونا توی ذهنم هستن، یعنی اون سوالا رو هنوز توی ذهنم دارم، بهشون جواب ندادم، اما با تمام وجود دارم حرکت میکنم و ادامه میدم. بعد الان اگه بخوام بگم حالم دقیقاً چجوریه، یه مثالی میخوام بهتون بذارم، خیلی آرتیستی تور باشه، الان بهتون نشون میدم. آخر ویدیو اینجوریه. حالم یه همچین چیزیه، میبینید مثلا اینجوری پلاسیدم، چلوسم، ولی یه سری چیزای سبز اینجوری دارم، زنده هستن. یه همچین چیزی هم الان. بچه ها، فرایند بسته‌بندی و نگهداری یک برند واقعا یکی از سخت‌ترین کارهای ممکنه. نمیتونین تصور کنید چقدر سخته. الان میرم براتون تعریف میکنم چقدر سختی کشیدم این هفته. بابا همه چیز کلاً اوکی بود، خب تا زمانی که من اومدم به اصطلاح محصولاتمو لانچ کردم روی پیج. واقعا باید بهتون بگم که انتظار نداشتم که آدمو بخرن و همش به خودم میگفتم که کی میخواد بخره، برای کی مهمه، ولی بعد دیدم که واسه یه عده مهمه مثل اینکه، و فروشم نسبت به چیزی که فکر میکردم بالاتر بود و محصولای زیادی رو تونستم بفروشم و از اون طرف گهگیجه‌های خیلی زیادی هم برام پیش اومد. حالا بگین چرا؟ به خاطر اینکه من فکر میکردم که خیلی قشنگ و شیک مثل اون ویدیوی که تو اینستاگرام قرار اینجوری هر کدومو با عشق بسته بندی کنم بزنم بعدی، ولی نه آدرس ها رو گم میکردم، اسما رو گم میکردم، نمیدونستم کی چی سفارش داده، اصلا هیچ سیستمی نداشتم که با اینکه من خودم توی فروشگاه آنلاین کار کردم و میدونم که مثلا چه جوریه، ولی اصلا نمیتونستم اونو بیارم اینجا، میدونین اصلا نمیتونستم دانشمو انتقال بدم به توی کسب و کار خودم. وای خیلی سخت بود، خیلی سخت بود. و الان تقریبا 85% بسته ها رو بسته بندی کردم و پدرم در اومد. واسین اگه بخوام بهتون محصولاتمو نشون بدم، محصولام الان آماده است. اصلا بسته های پستی خریدم. وای خیلی سخت بود بچه ها. الان تا اینجای کار اینا رو بسته بندی کردم. بذاریم بشماریم ببینیم چند تاست. 1, 2, 3, 4, 5 تا الان بسته بندی کردم و یه سری دیگه هم هست که باید بسته بندی کنم. بعد اگه بخوام طرحامو بهتون نشون بدم، بعد اصلا واقعا تولید محتوا کردن خیلی سخت تر از اون چیزیه که فکر میکردم. ببینید کلا من اصلا نمیدونم چرا برای خودم اینقدر مشکلای جدید ایجاد میکنم، یعنی مثلا زندگی مثلا این نظم خاصی داشت، ولی اصلا الان واقعا خیلی توی فشارم، میدونی، این چون همیشه با هم با هندل کنم و خیلی سخته. کارت پستالای مختلفی داریم. بعد ما توی چیبی پو فقط موضوع عوض کردنم، یهو میرم از زندگی میگم، یهو میرم تو کسب و کار. کارت پستالایی که آوردم اصلا میدونید کارت پستال قراره بیارم؟ نه نمیدونستیم. کلن چیبی پو قراره که با کارت پستال کارش رو شروع کنه و یه سری محصول دیگه هم قراره اضافه کنه، محصولایی که در راستای خوب کردن حال خودمون و بقیه هم. حالا یکی از کارت پستالایی که من خیلی دوستشون دارم این کارت پستاله، اسمش از اشکالی نداره که گریه کنی. ما تو این کارت پستال این پیام بهمون میرسه که بابا جان نیازی نیست همیشه قوی باشی، نیازی نیست همیشه بگی من به هیچ کس احتیاج ندارم چون من بهترین ورژن خودمم. نه گاهی وقتا به آدمو نیاز داری، گاهی وقتا نیاز داری که ار بزنی و بگی گه تو این زندگی نیاز داری. اوکی، ایست طبیعی و نرمال. کارت پستال بعدی سرویس دلیوری کیکیه که پشتش نوشته فقط به خندیدن ادامه بده و به حرف قلبت گوش کن. اشتباه قشنگ برعکس خوندم، خودم طراحیش کردم ولی کاملا برعکس خوندم، ولی اینم خیلی گوگولیه. اینم درباره اینه که هر چیزی که قلبم میگه درسته، یعنی هر چیزی که قلب من میگه
اونه که درسته. چرا؟ چون من بارها بهم ثابت شده که قلبم هر چیزی رو بهم میگم مثلا این آدم زیاد اوکی نیست. واقعا اون آدم اوکی نبوده. یعنی هر چقدر من اومدم گفتم نه بابا من منطقم میدونم که اون آدم خوبیه، قلبم میگفت نه این یه روزی یه غلطی میکنه و واقعا اون آدم یه غلطی خواهد کرد. پس به حرف قلبتون گوش کنید. دیگه کارت پستال که خیلی هم پرفروش بود، کارت پستال شهر اشباه که روش نوشته که اگه اسمتو فراموش کنی هرگز روی خونه رو پیدا نمی‌کنی. و این واقعا درسته. چرا؟ به خاطر اینکه آدما اگه خود واقعیشون اون صدای قلبشون صدای درونشون یادشون بره، هیچ وقت به اون خوشی واقعی، به اون جایی که حس خونه رو داشته باشن، او یکم اینجا هم داره بر سر پاره شدن توی باشگاه شکل میگیره. اگه آدما مثلا اون چیزی که واقعا دنبالشن و فراموش کنن و خود واقعیشون رو فراموش کنن، هیچ وقت لذت اون موفقیتشون رو نمیچشن. مثل اتفاقی که برای خودم افتاده و واقعا با قلبم اینو حس کردم که اگه خودتو فراموش کنی هیچ وقت قرار نیست راضی باشی. هیچ وقت راضی نخواهی بود، مطمئن نمیدونم. کارت پستال بعدی کارت پستال آن است که پشتش نوشته گاهی وقتا زندگی بهترین هدیهاشو توی تاریک ترین قسمتاش میذاره. و این واقعا درسته. چرا اینو میگم؟ به خاطر وای چرا همش دارم اینین کارشی که اینجوری نه چون این من وای چقدر عوض شدم، چقدر خودمو نمیشناسم واقعا. ولی بگذاریم، این داره میگه که آقا جان گاهی وقتا زندگی سیاهه، زندگی گنده، ولی از توی همون سیاهی ها بزرگترین اتفاقا خواهد افتاد. و اینم من باز خیلی چشیدم، یعنی واقعا با تمام وجودم اینو چشیدم و خیلی حس جالبیه که آدم بخواد همچین چیزی رو توی اتاقش داشته باشه، پشت گوشیش داشته باشه. بعد من اینا رو جوری طراحی کردم که بتونید پشت گوشیاتون هم بذارین اگه خواستین. بعد همه محصولات توی یعنی میشه یه روزی سایت بزنم، خیلی تو فکرشم که سایت بزنم چون خیلی راحت تر میشه واقعا. اینجوری بخوام توی دایرکت برم ببینم که زهرا چی. وای بچا اینو بهتون نگفتم، 85% کسایی که به سفارش دادن اسمشون فاطمه است. 85% مردم دیروز فاطمه ها رو پیدا کنم. فاطمه رحیمی، فاطمه محمدی، فاطمه رحیمی، فاطمه. وای خیلی سخت بود، خیلی سخت بود، خیلی سخت بود واقعا پیدا کردنشون. بعد بسته یکی دیگر گذاشته بودم تو یه بسته دیگه. وای همشون تجربه است مازی جون، همشون تجربه است، همش تجربه است. حالا دیگه بعد دنبال یه راهی باشم که اینجاها رو بتونم سر و سامون بدم. واقعا زمانی که اتاقم خیلی به هم ریخته است، حالم بده، حالم چرا انقدر زشت شدم؟ نه قرار نیست اینقدر به خودم بگم زشت، چون من همینم که هستم. اگه میخوای بخوا، نمیخوای نخوا. دین دیرین دین دین دیرین دین. آقا از کسب و کار و اینجور چیزا بیایم بیرون، بیایم یکم توی زندگی. این کراتینه رو میبینید که توی ویدیو قبلی بهتون گفتم دارم کراتین میخورم و نتیجهشو بهتون میگم. من خودمو کشتم که وزنم بیاد پایین. بعد مربیم گفتش که این کراتین رو تو باید بخوری چون دلم نمیخواد که بدون کراتین تمرین کنی. و من گفتم باشه، من به حرفت گوش میکنم، هرچی تو بگی درسته و من با تمام قلبم بهت اعتماد دارم. من شده بودم 105 کیلو. خب 105 کیلو شده بودم و پاره شدم تو برسم به 105 کیلو. بعد مربیم گفتش که الان دیگه نیازه که کراتین بخوری. کراتین رو گرفتم دارم میخورم. تو یک هفته 2 کیلو اضافه کردم، 2 کیلو وزن گرفتم و این واقعا بدترین حس دنیا بود. زمانی که رفتم روی ترازو دیدم تو یک هفته 2 کیلو، مگه جنگه؟ اینجوری رفتم باشگاه. بعد عصبانی بودم تو کل تمرین، اینجوری بودم نمیخوام باشگاه بیام، دیگه خسته شدم، نمیخوام وزنم بره بالا، دوباره دارم چاق میشم. بعد رفتم دهنمو وا کردم به مربی گفتم که من 2 کیلو وزن اضافه کردم. و فکر کنید واکنشش چی بود؟ تو رو خدا فکر میکنید که واکنشش چی بود؟ واکنشش این بود. خود طبیعی. من اینجوری بودم. طبیعیه؟ یعنی چی طبیعیه؟ من همه وزن کم کردم، باز تو میگی طبیعیه؟ بعد گفتش که داری عضله اضافه میکنی و نباید برات مهم باشه که اون عدد چیه، چون گفتش که فعلا با عدد وزنت کار نداریم، داری چربی آب میکنی و جاش عضله میسازی. و بعد فهمیدم که اینقدر چربی مثلا میشه 2 کیلو، اینقدر عضله میشه 2 کیلو. آخه خیلی مونده که وزنم بیاد پایین تا اون هدفم. بعد نمیدونین که چه فروپاشی روانی داشتم که وقتی که فهمیدم که
وزنم قراره بره بالا دوباره. ولی خب یه تایمی بعد دوباره اینجوری بره بالا که بعد دوباره بتونم بیارمش پایین. الان من وزنم داره میاد پایین طبق چیزی که فهمیدم. ولی این عضله‌ها اینا که اینا هم داره جای اونا رو میگیره. خیلی دلم میخواد که با این مدل سبک زندگی جدیدم سریعتر خوب بگیرم، با اینکه اصلا خو نگرفتم فعلا، میدونین؟ یعنی یه عالمه کار دارم که باید انجام بدم، بعد بودو بودو دارم به همشون میرسم. بعد اصلا انگاری از اون ماضی برنامه ریزی که همه چیزش روی نظم بود و اینا دور شدم. من شخ اتاقم اینقدر گند نمیگرفت هیچ وقت، حتی در گندترین حالت ممکنش هم اینقدر گند نبود. ولی الان اصلا یه جوری شده که اصلا نمیتونم برسونم همه چیو، میدونی؟ یا خستم یا دارم کار میکنم، یا خستم یا باشگاهم یا دارم کار میکنم. اصلا واقعا چپوندن همه اینا تو هم دیگه خیلی سخت شده برام، واقعا هندل کردنش خیلی سخته. و بعد به این فکر میکنم که آدما چجوری همه چیزو با هم دارن، میدونی؟ یعنی اونام توی زندگیشون همینجوریه، یعنی اونام مثلا به برندشون میرسن، به کارشون نمیرسن، به کارشون میرسن، به دانشگاهشون نمیرسن. خیلی سخته همه اینا رو با هم دیگه داشتن. بعد چند روز پیش، یعنی همون هفته پیش که همون روزی که ویدیو گرفتم، داشتم با یکی از دوستام صحبت میکردم، بعد بهم گفت که مازی مثلا توی فکرش هستی که بعضی از کاراتو کم کنی، مثلا یوتیوبو بذاری کنار اینا. بعد من اینجوری بودم که چی؟ یوتیوبو بذارم کنار؟ بعد گفت مثلا فلان چیز، مثلا چه میدونم برند تو. گفتم چی؟ برندمو بذارم کنار؟ گفت مثلا اینستاگرام. گفتم چی؟ اینستاگرام؟ نه همیشه داشت نگاه میکرد. خب نمیتونم همه رو بذارم کنار، چون واسه همه اینا زحمت کشیدم، واسه همه اینا از خودم مایه گذاشتم. و همش یه روزی که این همه تلاش کردم براش میافتم و بعد میگم که یعنی همش قراره پوچه، یعنی همش مثلا قراره نرسم به هیچ کدومشون. ولی آدما چه جوری همه رو هندل میکنن، چه جوری به همه چیز میرسن؟ این واقعا یک سوال عجیب و غریبه برام که آدما واقعا چه جوری میتونن هر چیزی که دلشون میخواد رو به دست بیارن. منم میتونم به دست بیارم، یعنی مثل سگ کار میکنم که این مثل سگ زندگی نکنم، ولی سخته، میدونی؟ این چیه؟ تمام مدت روی ویدیوم بود. شربته، ولی چرا این رنگیه؟ شبیه جیشه. من یه دفتر بزرگ از تمام ایده هایی که قراره برای یوتیوب اجرا کنم دارم و نمیدونین چقدر ناراحتم که نمیتونم همشون رو اجرا کنم. نمیدونین چقدر ناراحتم که نمیتونم به همه کارام برسم. واقعا نمیدونم شما راه حلی دارین یا نه، مثلا کتابی خوندین یا مثلا شخصی رو دنبال کردین که مثلا راه حل داشته باشه. واقعا بهم بگین که بدونم مثلا کسی اطرافتون بوده همچین تجربه‌ای داشته باشه یا خودتون همچین تجربه‌ای دارین، بهم بگین که با هم دیگه این مشکل رو حل کنیم. یک هفته از هفته پیش گذشت از بدترین روزام و خیلی حالم بهتره، خیلی به آینده امیدم بیشتره و خیلی سوال دارم هنوز که امیدوارم خیلی زود بهشون برسم و جوابشون رو پیدا کنم. و خیلی زود دم باید به خودم یه استراحت خیلی کوتاه بدم و روی چیزی که دوستش دارم یکم تمرکز کنم، یعنی خودم، یا حتی اگه بخوام ویدیوهای یکم بهتری بگیرم. نباید اینقدر رو خودم فشار بذارم که همه ویدیوهام باید سینمایی باشه، همه ویدیوهام باید پرفکت باشه. چرا؟ چون یه عالمه آدم هستن توی یوتیوب که کیفیت کانتنتشون از من هزار برابر بهتره. من چرا نمیتونم مثل اونا باشم؟ چون نمیتونم مثل اونا باشم، چون خیلی سرم شلوغه، چون خیلی کار دارم که باید انجام بدم توی این موقعیت از زندگیم، خیلی کار دارم. و شاید یک سال دیگه مثل یک سال پیش که خیلی بیشتر رو یوتیوب وقت میذاشتم یه روز بتونم وقت بذارم، ولی الان اون روز نیست، الان اون تایمی نیست که بتونم این کار رو انجام بدم. ولی خیلی اصلا به این نمیخوام فکر کنم که 1% این ویدیوهای هفتگیمو بخوام بذارم کنار، چون حالم خیلی بد میشه. این تایمی که میام باهاتون صحبت میکنم واقعا خود واقعی من، یعنی 100% دارم با اون استرسه، با اون شوقه، با اون سواله، با اون گریه میام باهاتون حرف میزنم و خیلی حس خوبی داره. خب معلومه حس خوبی داره. امیدوارم از اینا هم بگذریم با هم دیگه. مطمئنم که روزای خیلی خوبی تو راهه، چون این چنل برای من مثل دفترچه خاطرات تصویری میمونه عملا. و دلم خواهد که این روزایی که کلی سوال داشتم و اینجا سیف کنم، اینجا باشه. ولی خب میتونستم توی دفترم بنویسم و خودم اون مضحکه آمو خاص نکنم، با اینکه مضحکه نمیشم چون من بدم نمیاد درباره واقعیت‌های زندگی صحبت کنم. گاهی وقتا همینه، گاهی وقتا دوربین 100 میلیون تومانی میخری ولی
نمیتونی بری سمتش به خاطر اینکه سخته و مجبور میشه با گوشی ویدیو بگیری. این اوکیه و یاد به خودم باید یادآوری کنم که این اوکیه. مرسی که این ویدیو رو دیدین. توی ویدیوی بعدی میبینمتون. خیلی دوستتون دارم. اگه دوست دارین که یه ویدیو مثلا خاصی مد نظرتونه که بگیرم حتما بهم بگین. دوستتون دارم. توی ویدیوی بعدی میبینمتون. خدافظ.